دوستان عزیز، ما دوباره رو اوپن کردم. میم ایره چی میکنیم؟ بر اساس مو سمبولوژی میکنیم یا ویژوالایز میکنیم که پاپولیشن در هر پلیگون یا هر ولایت بر اساس چی نشون بده؟ بر اساس تعداد یا مجموع ارقام یا چی میگن پاپولیشن. شما بیاین در کوانتیتیز بیاین در گریجویت سمبول در ولیو چی انتخاب کنین؟ پاپولیشن. این باید کلاس بندی کرد نکرد. و به این کلاس بندی بر اساس مثل قبل وارد بر اساس خاص خوده که من میخوایم کل افغانستان در 4 کلاس نشون بدم، در 10 کلاس، در 20 کلاس، در 30 کلاس بر اساس تو چیزی میخوای بیان کنی در نقشه خود. درسته؟ کلاس مثلا چند کلاس میگیریم؟ میرم باشه 10 کلاس. این ارقام چند کلمه میتونیم باز چنج کنیم، کم سریعتر پیش بریم. اوکی میکنیم. رنگاش هم بمیش یک رنگ هست، میگم نه رنگش چی باشه؟ رنگ سرخ باشه. سمبول هم 4 شروع شده به این اساس. بک‌گراند کالر ما چی باشه؟ ما میگم بک‌گراند کالر ما چی باشه به این اساس. اوکی کنیم. بس این نمایش میده با شما معلوم میشه که در کدام ولایت چقدر چی هست. این مقایسوی وارد دیگه در کدام ولایت چقدر ما پاپولیشن داریم. این اگه شما لجند بگیرید براتون خوبتر نمایش میده. بین در قسمت ما این قسمت هم طورا چی داریم خوب یاد ما را داشته میکنم. این قسمت این آیتم آخرت دیتا ویو است. وقتی پولیش کلیک کنید چی میشه؟ لیاوت ویو خروجی میگیریم من نقشه خودم. لیاوت ویو صحیح است. لیاوت ویو ایرا لندسکیپ کنیم. کم خوب در نظر بخوره. خوب لندسکیپ میکنیم میشه. به این اساس میایم انزرت لجند ها میگیم که لجند انزرت. این لجند خود بیا مثل قبل واره خانه شریش از میکنیم چون کارم نمیه و ناق بیروبار میکنه نقشه ماری را سفر میگیریم. این معلوم میشه دیگه با ما دیگه اگه قطر یک سمبول با این سایت باشه 135 در 300 این شما این نقاط خورده میبینید رنجش 135 در 1.5 درست است. تغییرات رو میتونیم به یه صورت بیان. اگه کلاس چنج کنیم این کلاس داتا بسیار جات است امیر با 5 کلاس چنج میکنیم تا تنها تعداد کلاس تنها 5 جور کنیم به این اساس با شما نمایش میده. وقتی کلاس ختم بشه ارقامو چی میشه؟ اینجا بیانش خوش موضوع بعدی سایز دنسیتی. خوب یعنی یک خوبی که دیگه صاف داره چی میکنه با شما خودش استیمیت میکنه. میگم با ما نمایش بده که در کدام ولایت شدت پاپولیشن زیاد است. یعنی بر اساس که در کدام ساحهش در کدام خود یک پلیگون است. یعنی این یک پلیگون است. در خود مثلا کابل میگیم یا مثلا در بدخشان که در این قسمت ها زیاد است پاپولیشن میگیم. اون میگه خودش بعد فرمولاشن داره چنج میکنه مکمل کل کانتکست هایتون. فکر کنیم بچه اساس انجام میدیم که شدت نشان بده به ما و تا اومدیم در قسمت دات دنسیتی. درست است؟ از این قسمت چی رو برش انضبط میکنیم؟ پاپولیشن. صحیح است؟ این رو میگیم اپلای. سایز شما کم بالا کنیم. سایزش از کجا بالا میشد؟ اینجا؟ چرا؟ این سایز مشکل از چی بکشم؟
این به اساس رنگ شما میتونیم چنج کنیم. میگم سرخ باشه. پراپرتیز من پلسمنت رو فراموش کردم. داد دنسیتی به شما نمایش میده که در کدام ولایت چی مقدار شدت یک فیل است، شدت پاپولیشن در کدام ولایت، در کدام ساحه یا در کدام نقاط است. صحیح است که ما داد سایز اینجا ما چنج کردیم. اینجا ایجاد است دیگه چیز است. اوکی. به اساس ما ایجاد کردن 2 میگیریم میره داد دنسیتی رو نشان بده به شما. صحیح است داد دنسیتی رو. خب ما میگیم که می داد دنسیتی رو چه جمع کردن میتونیم میگیم. خب صحیح است نقاط شدت بسیار کم است یا بسیار زیاد. شما با این اساس این ولیو رو شما چین کرده برید رو خودش استیمیت خود کلام میده با تمام ساحه. به اساسه کمش کنیم. صحیح است کمش شد فضا بازتر شد. میگه نه به اساس باشه یا به اساس این مقدار پاپولیشن در هر ولایت شدت به شما نشون میده. در کدام ولایت زیادتر کابل که زیادتر بود ریگ زیادتر. یک چیز دیگر از شما میخواه میگه ما دمی فیلد خود سیسته دینمی دیتابیس خود هم تعداد پاپولیشن داریم، تعداد مرد زن هم داریم. خواهی شما نمایش بدین که در هر ولایت چی مقدار مرد است، چی مقدار خانم است و توتال پاپولیشنش چقدر است. پس یعنی چیزایی هست که کتاب منیجمنت از تو میخوای تو باید مسیراش پیدا کنیم و برش راه را حل بسازیم. یک کار ما انجام داده میتونیم. پراپرتیز میم دا چارت پای چارت. اول میگیم چی باشه پاپولیشن باشه. اول انزرتش میکنیم. رنگش چی باشه میگیم رنگش به این شکل باشه. اپلای. صحیح سایزش بسیار زیاد نیست، سایزش هم کم میکنیم. سایز میم صحیح از 32 میگیم به چند میگیم به 15. بیاس این مقدار پاپولیشن در ولایت نشان میده به شما. اما خوبترش اینمی است که ما از قبلی استفاده کنیم که خرد کلان باشه که معلوم باشه که در کدام ولایت زیادتر است. تمام در ولایت سیم است دیگه. خوبش نمیانی. اگه اینی بیم ویریساید انتخاب کنیم باسیام داشت تغییرات میاره خورده کلانش براتان میکنه. خب اما نظر به او باسی خوبتر نمید. میبینید که این پوینت کجا آمده مربوط یکی از ولایت هست که چی است نفوذ است. اما این خوبش نمیه. اما باز می کارا رو کده میتونیم برش. اما چیزی میخوایم ما میخوایم 3 واریانس یا 3 متغیر شامل بسازیم. شما بین این قسمت دیتا داریم میگیم میل هم شامل کنین و فیمیل هم شامل کنین. رنگاش هم میگیم پاپولیشن چی رنگ باشه؟ سرخ. صحیح؟ میل چی رنگ باشه؟ آبی. و فیمیل گلابی. سایز هم چی میگیم باشه؟ فیکس سایز باشه. اوکی؟ اینو با شما ویو میکنه. باشین به این حساب شما ویو میکنه که در ولایت چی مقدار ما چی داریم. این بالایجت براتون میگه که پاپولیشن با رنگ سرخ است و رنگ آبی میل که به این حساب شما ویو. یعنی مسیرهای متفاوت مختلف وجود داره. نظر به خواست دونر ما میتونیم کار رو انجام بدیم. در کل موضوعاتی برنامه بود ما مد نظر گرفتیم با امروز که سمبولوژی لیبلی. اگر وقت داریم بعد تکنیک‌های دیگر هم انجام بدیم مگه نداریم بسر می‌بینیم بعد روز بعد که ما چطور بیایم های ریزولوشن ایمیج رو دانلود کنیم. صحیح یا موضوع دیگه براتون شما میگم که شما خودتون میگین که یا همکارم گفت که های ریزولوشن ایمیج نیست. واقعا به افغانستان نداریم. چرا؟ هر ستلایت به اسکوپ خود پرتاب میشه و تصویر برداری میکنه. در قصه افغانستان کس نیست. یه خوبی داره که ما گوگل انجین داریم. گوگل ارت پرو با مزد گوگل ارت پرو داریم. تصاویر حداقل 2020 شما داریم. اگر یکی از همکارای ما بخواد که کار خود والیدیت کنه اون نیاز داره که باید دیتا خود
GIS بیاره او را اکسپورت کنه به چی؟ با KML که فرمت است گوگل ارت پرو خوانده میتونه دو بار بره ببینه. اما راههای وجود داره که ما خود ما بیایم بیس مپ های پرو را اضافه کنیم در GIS. این چند چیز بود که ما موست کنسیدر کردیم. مگه وقت دارین پیش بریم، مگه نداریم ببینیم روزای بعدی. صحیح فردا